خب قراره که رج 62 رو با هم دیگه ببافیم. دوستان برای این کار میام نخم رو متصل میکنم از یکی از گوشه های کارم. ببینید اینجا گوشه بافت من هستش. 2 تا دونه پایه ذرتی توی بخش دارم. وسط پایه ذرتی نخم رو متصل میکنم. پایه هایی که میبافم پایه کوتاه هستش. 4 تا دونه اینجا پایه میزنم. 1 2 3 و 4. میام یه دونه زنجیره میزنم، یک پایه ذرتی رها میکنم تو فضای خالی بعدی 2 تا پایه کوتاه. یک دونه زنجیره فضای خالی بعدی 2 تا پایه. یه دونه زنجیره و فضای خالی بعدی 2 تا پایه. باز هم یک دونه زنجیره میزنم. ببینید میام یک پایه ذرتی رو رها میکنم اینجا و میام بافتم رو ادامه میدم. 2 پایه کوتاه، یه زنجیره. باز فضای بعدی 2 تا پایه کوتاه، یه زنجیره. فضای بعدی 2 تا پایه کوتاه، یک زنجیره. خب میرسم به این قسمت، اینجایی که ببینید در اصل بافت رج پایانی این بخش اینجا متصل شده. اینجا دیگه من پایه هم پایه کوتاه نیستش، میام پایه بلند میبافم اما به صورت نیمه. اجازه میدم بقیهش روی قلاب باقی بمونه. یک پایه بلند دیگه هم میبافم باز به صورت نیمه. وقتی که نخهای روی قلابم شد 3 تا با هم دیگه یکیشون میکنم و میام اینجا. ببینید من روی اینها باید پایه کوتاه ببافم. اگر درست بافته باشید باید اینجا 22 تا پایه داشته باشید. 6 تا داخل این بخش، 6 تا اینجا، 6 تا اینجا، میشه 18 تا. 4 تا هم که پایه دوبل برجسته بوده، مجموعه میشه 22 تا. روی پایه اول و روی پایه آخر من هیچ بافتی رو انجام نمیدم، اما روی 20 تا پایه باید که پایه کوتاه ببافم. و نکته بعدی این که دوستان من نمیام از جلو این کار رو انجام بدم یا از حلقه پشتی این کار رو انجام بدم. دقیقاً از پشت بافت لازمه که من این کار رو بکنم. ببینید کارم رو که برمیگردونم، من اینجا اگر نشونتون بدم این گندمی جلوه، با این گندمی اصلاً کاری ندارم. ببینید با این گندمی کاری ندارم. وقتی که برگردونم یه نخ غیر از گندمی این پشت هستش. من شروع میکنم به بافتن این قسمت ها. پایه اول رو رها میکنم، میام پایه دوم و شروع میکنم به بافتن گندمی. این گندمی اول، دوم، به همین ترتیب ادامه میدم. سوم، 4، 5 و 6. خب میام اینجا. هفتمی، 8، 9، 10، 11، 12 و 13. خب این هم پایه 14. نکته که اینجا وجود داره، هیچ پایه ای رو 2 بار نبافید و هیچ پایه ای رو هم نبافته رها نکنید. خب 15می رو میبافم، 16می رو میبافم و 17می. پایه 18م، 19 و 20. ببینید گندمی های رج قبل کاملا باقی مونده، من روشون هیچ بافتی انجام ندادم. 20 تا پایه رو بافتم، گفتم که پایه آخر رو هم نیازی نیست ببافم. میام اینجا قبل از پایه ذرتیم توی این بخش 2 تا پایه دوبل نیمه میبافم، یعنی نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم. پایه بلند نیمه میبافم. این پایه بلند اول، این هم پایه بلند دوم. 2 تا نصف بافتم دیگه. میام حالا ببینید بعد پایه ذرتی دوستان، ببینید اینجا 2 تا پایه بلند نصفه دیگه هم اینجا میبافم. این اولی و این هم دومی.
تعداد نخهای روی قلاب من 5 تاست. نخها رو با هم دیگه یکی میکنم و شروع میکنم این قسمت. باز هم ببینید پایه اول رو نادیده میگیرم، از پایه دوم شروع میکنم به بافتن و مثل این قسمت بافتم رو ادامه میدم. و اجازه بدید روی این بخش کار که بافته شده نشونتون بدم. ببینید من اینجوری که بافته بودم این قسمت هم توضیح دادم چجوری بافته میشه. باز میام اینجا 20 تا پایه رو میبافم، این قسمت رو مثل این بخش میبافم، باز 20 تا پایه میبافم و به همین ترتیب تا برسم به انتهای این قسمت. اینجا 2 تا پایه بلند نیمه میزنم، دقیقاً کاری رو انجام میدم که توی این بخش انجام داده بودم و با هم یکیشون میکنم و بعد یک زنجیره 2 تا پایه کوتاه، یک زنجیره 2 تا پایه کوتاه تا برسم به گوشه کارم. ببینید 1 2 3 4 5 6 توی 6 تا فضا پایه کوتاه بافتم و یه زنجیره میزنم میرسم گوشه کارم. توی گوشه کارم باز هم 4 تا پایه میبافم و یه زنجیره میزنم، بافتم رو ادامه میدم. دور تا دور عین این بافت تکرار میشه. خب من انتهای رج 62 هستم. ببینید اینجا 2 تا پایه کوتاه هم رو بافتم، یک زنجیره رو میزنم، میام اول و آخر رج رو به هم دیگه متصل میکنم با یه بست. حالا میام به تعداد پایه هایی که اینجا دارم زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و بعد این 4 تا پایه‌ام رو رد میکنم، میام اینجا داخل این فضایی که با تک زنجیره ایجاد شده و قراره که پایه متوسط ببافم. پس نخ میگیرم روی قلاب، وارد این فضا میشم، مجدد نخ میگیرم، 3 تا نخ روی قلاب رو با هم یکی میکنم و باز هم اینجا یک پایه متوسط دیگه. پس 2 تا پایه متوسط میبافم. ببینید میام یک پایه رو رها میکنم، روی پایه بعدی باز هم پایه متوسط میبافم. ببینید دوستان پایه بعدی که میگم در اصل میشه وسط این 2 تا پایه کوتاهی که بافت زدم دیگه. باز میام اینجایی که یه مقدار حلقه بزرگتر هستش با فاصله ایجاد شده، 2 تا پایه متوسط و یک پایه رها میکنم، روی بعدی یک پایه متوسط. باز میام این قسمت که تک زنجیره هست، 2 تا پایه متوسط و یک پایه رها میشه، بعدی یک پایه متوسط. عین این بافت رو باید من تکرار بکنم. اینجا 2 تا و اینجا هم یک. باز میام اینجا 2 تا و بعدی یک و یک بار دیگه هم تکرار میشه این بافت. دو تا پایه متوسط و بعدی یک پایه متوسط. خب ببینید اگر بخوام من بشمرم 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 18 تا دوستان، 18 تا پایه متوسط من توی این قسمت بافتم. خب بعدش میام ببینید اینجا یک فضای خالی هست، اینجا رو ندیده میگیرم، این 2 تا پایه‌ای که با هم یکی شده بودن رو ندیده میگیرم، به جاشون 2 تا زنجیره میزنم و میام روی قسمتی که اینجا بافت انجام دادم. اینجا من گفته بودم که 20 تا پایه میبافیم. حالا باز هم میام پایه اول و پایه آخر رو نمیبافم و 18 تا پایه وسط رو میبافم. ببینید پایه اول اینجاست، من نمیبافمش، ولی باید میام از پایه دوم شروع بکنم و دقت بکنید که اینجا فقط یک حلقه از گندمی رو میبافیم، حلقه پشتی رو اینجا رو نمیبافم. میام اینجا ببینید فقط حلقه پشتی گندمی رو میگیرم و پایه هم پایه کوتاه هستش. 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10 11 12 13 14 15 16 17 و 18. خب من 18 تا پایه رو بافتم. ببینید یک پایه هم اینجا مونده دیگه، پایه آبی رنگ رو من هیچ بافتی روش انجام نمیدم. باز هم میخوام 2 تا دونه زنجیره بزنم. پس 1 و 2 2 تا زنجیره میزنم. این بخش رو رد میکنم، این قسمت وسط رو رد میکنم، میام اینجا. ببینید اینجا هم پایه اول رو رد میکنم، از پایه دوم شروع میکنم به بافتن و دقیقاً مثل این قسمت بافت رو انجام میدم. باز رسیدم اینجا، عین کاری رو که اینجا انجام دادم انجام میدم و بافت رو ادامه میدم تا این بخش. خب دوستان، من این بخش کارم رو بافتم. باز رسیدم به قسمت انتهایی این زل. ببینید اینجا 18 تا پایم رو زدم، میام 2 تا زنجیره میزنم و این بخش کارم رو رد میکنم، میام اینجا. ببینید این فضا رو رد میکنم، این 2 تا پایه‌ای که به هم چسبیدن رو، به هم وصل شدن رو رد میکنم و همینطور این فضا رو رد میکنم. میام بین 2 تا پایه کوتاهی که اینجا دارم شروع میکنم به بافتن پایه متوسط. یک پایه متوسط اینجا میزنم. توی این قسمتی که با تک زنجیره تشکیل شده 2 تا پایه میبافم و همین تکرار میشه. باز ببینید یکی اینجا، 2 تا توی قسمت تک زنجیره، باز هم یک پایه و توی این قسمت فضای خالی 2 تا پایه. تا اینجا من 9 تا پایه متوسط بافتم. این 10می، 11 و 12. این هم 13می، اینجا 14می و 15. و بین این 2 تا هم 16می رو میزنم، میام اینجا. ببینید قبل این 4 پایه 17 و 18 رو میبافم. حالا میام به تعداد این 4 تا پایه زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4. 4 پایم رو رها میکنم. توی فضای خالی بعدش شروع میکنم به بافتن پایه متوسط. خب دوستان، یک ضلع کار بافته شده و حالا قرار هستش که 3 ضلع دیگر رو هم به همین ترتیب ببافیم، برسیم به انتهای رج 63.